در سال 1872 شبی سرد در کانادا، ریچارد موریس باک، پزشک جوان، بعد از یک روز کاری طولانی روی نیمکتی در خیابان نشسته بود. هوای خنک شب و چراغ‌های گازی با نور زرد و لرزان و سکوتی سنگین اطرافش را پر کرده بودند. ولی ناگهان همه چیز تغییر کرد. گویی پرده‌ای از برابر دیدگانش کنار رفت. همان خیابان، همان درختها و همان چراغها ناگهان در نور غوطه‌ور شدند. نوری عجیب و غیرعادی که هیچ شباهتی به نور خورشید و یا نور چراغ نداشت و همزمان موجی از شادی به وجودش هجوم آورد. نوعی سرور و شادی عمیق و آرام که برای او قابل وصف نبود. باک میگوید در همان لحظه بود که پی بردم زندگی جاودانه است و ترس از مرگ مانند برفی زیر آفتاب در قلب من آب شد. من دیگر فقط فردی کوچک و تنها نبودم، من بخشی از کل هستی بودم. این تجربه چند دقیقه بیشتر طول نکشید، ولی زندگی باک را برای همیشه تغییر داد و او را به این پرسش رساند که آگاهی چیست؟ آیا فقط همین فکرهایی است که هر روز از ذهن ما می‌گذرند و یا اینکه مرحله‌ای بالاتر وجود دارد، مرحله‌ای که فقط عده‌ای اندک تاکنون دروازه‌هایش را لمس کردند؟ و این پرسش سرآغاز کتابی شد که باک نامش را شعور کیهانی گذاشت. کتابی که در آن تلاش کرد نشان دهد که آگاهی انسان فقط یک سطح ندارد، بلکه 3 مرحله دارد و ما در ادامه این سفر این 3 سطح آگاهی را قدم به قدم باز می کنیم. ویژگی‌های مرحله 3 یعنی شعور کیهانی را بررسی می کنیم. تجربه‌های تاریخی مانند بودا و مولوی را مرور می کنیم و حتی تمرینی ساده انجام می دهیم تا خودمان هم لحظاتی لمس کنیم که آگاهی چگونه می تواند فراتر برود. و در پایان هم پرسشی بزرگتر پیش روی ما قرار می گیرد. اگر آگاهی واقعاً در حال تکامل باشد، ریشه این تکامل کجاست؟ در ذهن ماست یا در ژن‌های ما نوشته شده؟ برای رسیدن به این پاسخ باید سفرمان را از همان آغاز شروع کنیم. پس بیایید از ابتدایی ترین سطح شروع کنیم. حیوانات هم آگاهند. سگ، اسب یا پرنده دنیای اطرافشان را به خوبی حس می کنند. حتی گاهی کارهایی می کنند که ما شگفت زده می شویم. مثلا سگی را در نظر بگیرید که قبل از آن که زنگ در خانه بخورد می داند که صاحبش در راه است. یا حیواناتی که قبل از وقوع زلزله یا سوانح طبیعی بیقرار می شوند و فرار می کنند. اینها نشان می دهد که حیوانات دریافت‌هایی دارند که ما هنوز آنها را درست نمی فهمیم. اما منظور باک چیز دیگری بود. او این سطح را آگاهی ساده می نامید. یعنی حیوان می تواند محیط و بدن خودش را حس کند، اما هرگز نمی پرسد من کیستم؟ چرا اینجا هستم؟ سگ به غذایی که پیش رو دارد آگاه است یا می داند که صاحبش وارد خانه شده، اما هیچ وقت در فکرش به دنبال معنای این اتفاقات نمی افتد. و اینجاست که نقطه تفاوت آغاز می شود. انسان چیزی فراتر دارد. ما فقط محیطمان را نمی بینیم. ما خودمان را هم به عنوان یک من مستقل می شناسیم و این را خودآگاهی می گویند. یعنی من می توانم درباره افکارم فکر کنم. مثلا همین حالا بپرسم این فکری که داشتم درست بود یا نه؟ و این توانایی همان چیزی است که انسان را
از حیوان جدا می کند. نگران نباشید، در این سفر به همه پرسش ها یکی یکی می پردازیم. ولی برای اینکه این مسیر را با هم ادامه بدهیم، همین حالا کانال را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید. برای شما فقط این چند ثانیه زمان میبرد، ولی این برای ادامه راه ما بزرگترین حمایت و هدیه است. باکی سوال مهم میپرسه. ما از آگاهی ساده حیوانی رسیدیم به خودآگاهی انسانی، اما آیا ممکنه مرحله سومی هم وجود داشته باشه؟ مرحله‌ای که اون بهش میگفت شعور کیهانی. اینجاست که بحث جذاب میشه، چون اگه همچین سطحی واقعا باشه، یعنی تکامل ذهن انسان هنوز تموم نشده. و پرسش بزرگ اینه، اگه روزی وارد این مرحله بشیم، چه چیزایی تو زندگی ما عوض میشه؟ برای رسیدن به جواب، باک میگه باید اول برگردیم و 3 مرحله اصلی آگاهی رو ببینیم، جایی که همه چیز از همون جا شروع شده. مرحله اول آگاهی ساده است. این همون چیزیه که حیوانات دارن. سگ وقتی صاحبش رو ببینه ذوق میکنه و دم تکون میده. اسب وقتی آب رو ببینه میره سمتش. اونا محیط و بدن خودشون رو خوب درک میکنن، اما همینجا متوقف میشن. واکنش به اطراف بدون پرسیدن پرسش‌های بزرگتر. مرحله دوم، خودآگاهی انسان یه قدم جلوتره. ما فقط محیط رو نمیبینیم، خودمونو هم به عنوان یه من مستقل تجربه میکنیم. میتونیم به فکرامون نگاه کنیم و دربارشون قضاوت کنیم. بگیم این فکری که الان داشتم درست بود یا نه. باچ میگفت اگه حیوانات چنین قابلیتی داشتن، حتما زبان و تمدن میساختن. چون زبان و خودآگاهی 2 بخش از یک پدیده‌اند، یکی درونی، یکی بیرونی. تمام فرهنگ، هنر و جامعه انسانی روی همین توانایی بنا شده. مرحله سوم، باچ میگفت درست همونطور که انسان از آگاهی ساده به خودآگاهی رسید، در آینده هم وارد مرحله بالاتر میشه، شعور کیهانی. در این سطح آگاهی فرد از مرزهای شخصی فراتر میره و با کل هستی پیوند میخوره. تصور کن لب دریا ایستادی. در حالت عادی میگی من اینجام، اونم دریاست. اما در یک لحظه خاص این مرز فرو میریزه. حس میکنی تو و دریا یکی هستین. این فقط یک خیال پردازی نیست. تجربه‌ای عمیقه که آدمای زیادی در تاریخ گزارشش کردن. و حالا یه سوال. اگه واقعاً چنین مرحله سومی وجود داشته باشه، باید اون رو یک حقیقت بالاتر بدونیم یا فقط توهمی باشکوه ساخته مغز؟ برای فهم بهتر، بد نیست نگاهی دقیق‌تر به خود مغز بندازیم. همون نقطه‌های کوچیکی که دانشمندان میگن با تجربه‌های عرفانی و لحظات وحدت ارتباط دارن. ما در یک ویدئوی دیگه که لینکش رو بالای صفحه و در کپشن میبینید مفصل بررسی کردیم که چطور مغز میتونه چنین تجربه‌هایی رو بسازه یا دریافت کنه. پیشنهاد میکنم بعد از دیدن این برنامه اون رو هم ببینید تا این پرسش رو از زاویه‌ای تازه بررسی کنید. وقتی انسانی وارد مرحله شعور کیهانی می شود، همه چیز برای او دگرگون می شود. این حالت فقط یک فکر تازه یا یک ایده فلسفی نیست که بیاید و برود، بلکه تجربه عمیق است که می تواند زندگی فرد را از بنیاد تغییر دهد. نخستین ویژگی حالتی است که باک آن را روشن شدگی می نامد. در این حالت گویی ناگهان پرده‌ای از جلوی چشم ذهن کنار می رود و چیزهایی که پیشتر مبهم و پیچیده به نظر می رسیدند حالا ساده و شفاف دیده می شوند. آدم حس می کند وارد سطحی تازه از فهم و ادراک شده، درست مثل وقتی که در یک اتاق تاریک چراغی روشن می شود و اشیایی که همیشه همانجا بودند تازه برای اولین بار دیده می شوند. ویژگی دوم شادمانی و وجد درونی است. ولی این شادی روزمره نیست که با یک اتفاق خوب بیاید و با حادثه‌ای بد از بین برود. این شادمانی حالتی آرام و پایدار دارد.
احساسی از سبکی، سرور و رهایی. کسانی که این تجربه را پشت سر گذاشته‌اند میگویند احساس می‌کردند که دوباره متولد شده‌اند. گویی پا به جهانی تازه گذاشته‌اند که همه چیز در آن زنده و پر از نور است. ویژگی سوم بیداری اخلاقی است. کسی که شعور کیهانی را تجربه کرده باشد به شکل عجیبی نسبت به حقیقت و خیر حساس‌تر می شود. وجدان او مانند سازی که دوباره کوک شده باشد به کوچکترین ارتعاشی واکنش نشان می دهد. این تغییر فقط در اندیشه نیست، بلکه در رفتار، در نگاه و انتخاب‌های زندگی هم خودش را نشان می دهد. چنین انسانی نمی تواند نسبت به رنج دیگران بی تفاوت باشد یا با دروغ و فریب کنار بیاید. و شاید مهمترین ویژگی آگاهی زنده انسان از جاودانگی است. توجه کنید، این فقط یک باور ذهنی یا امید به زندگی پس از مرگ نیست. کسی که این حالت را تجربه کند می‌داند که جاودانگی همین حالا در جریان است. او حس می‌کند که بخشی از حیات بی پایان است. نه اینکه بگوید روزی جاوید خواهم شد. او می‌گوید من همین حالا در جاودانگی هستم. بیایید برای درک بهتر تصویری ساده بسازیم. تصور کنید همه عمرتان را از پشت شیشه به منظره‌ای زیبا نگاه کرده اید. همه چیز را می‌بینید ولی از فاصله دور. و حالا روزی ناگهان پنجره باز می‌شود. همان منظره است، ولی این بار هوای تازه را نفس می‌کشی. تفاوت بین باور به جاودانگی و تجربه مستقیم آن مثل همین فرق بین دیدن از پشت شیشه و تنفس در هوای آزاد است. و حالا یک پرسش: اگر انسانی در همین لحظه آگاهانه احساس کند که جاودانگی در وجود او جریان دارد، دیگر چه معنایی برای مرگ باقی میماند؟ آیا مرگ پایان است یا فقط یک تغییر شکل در مسیری که از ازل تا ابد ادامه دارد؟ برای رسیدن به این پاسخ باک سراغ آینده بشر می رود. باک باور داشت شعور کیهانی فقط یه تجربه شخصی یا نادر نیست. اون مطمئن بود این مرحله سرنوشت همه بشریته. می گفت همونطور که اجداد ما یه روز از آگاهی حیوانی وارد خود آگاهی شدن، نسل‌های آینده هم یه روز پا میذارن به مرحله تازه از آگاهی کیهانی. و برای رسیدن به اون نقطه باک 3 انقلاب بزرگ رو پیش بینی میکرد. 3 موجی که هر کدوم میتونن دنیا رو از ریشه تغییر بدن. اولین انقلاب دگرگونی مادی و فناوریه. باک اینو وقتی نوشت که هنوز پرواز اختراع نشده بود. اما گفته بود یه روز پرواز مرزهای انسان رو میشکنه. و امروز چه میبینیم؟ ما آسمون رو پشت سر گذاشتیم. به ماه رسیدیم. و حتی چشممون به مریخه. خیلی چیزا که زمانی ماه‌ها طول میکشید الان توی چند ساعت ممکنه. این همون تغییریه که باک پیش بینی کرده بود. دگرگونی هایی که زمین رو تبدیل به یه دهکده کوچیک میکنه. انقلاب دوم دگرگونی اجتماعی و اقتصادیه. باک باور داشت بشر باید یه روز از شر 2 دشمن قدیمی خلاص بشه: فقر و ثروت افراطی. شاید هنوز کامل به اون نقطه نرسیدیم، ولی نشونه هاش همه جا هست. از اقتصاد اشتراکی و ارزهای دیجیتال گرفته تا جنبش های عدالت اجتماعی در سراسر دنیا، امروز دیگه ثروت افسانه‌ای 1 نفر در کنار فقر میلیون ها نفر برای هیچ کس عادی و قابل قبول نیست. کشورهای مختلف دارن کم کم به سمت یه تعادل تازه حرکت میکنن و این همون چیزیه که باک اسمش رو انقلاب دوم گذاشته بود. و 3مین انقلاب، انقلاب روانیه. اینجا مهمترین بخش پیشبینی‌های باچه. اون میگفت یه روز میرسه که شعور کیهانی فقط تجربه معدود افراد خاص نیست، بلکه ویژگی نسل‌های آینده میشه. همونطور که اجداد ما از حیوانیت وارد خودآگاهی شدن،
ما هم یه روز دست جمعی وارد مرحله شعور کیهانی میشیم. اما حالا باید صادق باشیم. آیا این پیشبینی به حقیقت پیوسته؟ هنوز نه. ولی نشونه ها همه جا دیده میشن. به موج جهانی مدیتیشن نگاه کن. به جنبش های رشد آگاهی. به تحقیقات علمی درباره مغز و تجربه های عرفانی. امروز هزاران نفر توی دنیا گزارش هایی میدن که به حرفای باچ نزدیکه. حس وحدت با جهان، روشنایی درونی، آگاهی از جاودانگی. این یعنی بذرهای انقلاب روانی همین حالا کاشته شدن. و پرسش بزرگتر اینه: ما الان کجا ایستادیم؟ انقلاب اول یعنی فناوری تقریباً کامل شده. پرواز، اینترنت و حالا هوش مصنوعی. انقلاب دوم یعنی اجتماع و اقتصاد نیمه کار است. تلاش‌ها شروع شده اما هنوز راه درازی مونده. و انقلاب سوم یعنی روانی تازه در آغاز راهه. جرقه‌ها روشن شدن ولی هنوز به شعله‌ای جهانی تبدیل نشدن. اینجاست که همون سوال باچ دوباره زنده میشه. اگه هر سه انقلاب با هم رخ بدن، چه بر سر بشر خواهد اومد؟ آیا واقعاً به آسمون و زمینی تازه میرسیم؟ و از همه مهمتر، آیا ما توی همین نسل شاهد آغازش خواهیم بود؟ ریچارد موریس باک در پیشبینی‌هایش می‌گفت روزی خواهد رسید که آگاهی بشر از مرحله کنونی هم عبور کند. ولی این گذر چگونه رخ می‌دهد؟ او معتقد بود که انسان در حال حرکت به سوی وضعیتی است که در آن تجربه آگاهی به چیزی کاملاً تازه بدل می‌شود. تصور کن همین امروز بخش بزرگی از زندگی ما بر پایه باورها و تصویرهایی بنا شده که از بیرون دریافت کرده ایم. از خانواده، از آموزش، از فرهنگ و از نظامهای فکری و اجتماعی. ولی باک می گفت در آینده بشر به مرحله‌ای می رسد که این واسطه ها کم کم اهمیت خود را از دست می دهند. در آن وضعیت حقیقت چیزی نیست که باید از دیگران شنیده شود، بلکه هر فرد می تواند آن را خود مستقیم لمس کند. همانطور که ما برای دیدن خورشید نیاز به توضیح کسی نداریم، در آن سطح از رشد آگاهی هم ارتباط با کل هستی و احساس جاودانگی آنقدر روشن خواهد بود که جای هیچ تردیدی نمی‌گذارد. شاید این تصویر در زمان باک شبیه خیال پردازی به نظر می رسید. ولی امروز ما نشانه های آن را در گوشه و کنار دنیا به خوبی می بینیم. هزاران نفر در سراسر جهان به جای اتکا به نظام های بیرونی به دنبال تجربه های درونی و رشد آگاهی شخصی هستند. چه از طریق مدیتیشن و مراقبه و چه از راه پژوهش‌های علمی در مورد مغز و آگاهی و چه در قالب جنبش‌های اجتماعی که بر آگاهی جمعی تاکید می‌کنند. حالا اگر این روند ادامه پیدا کند، جهان ما دگرگون خواهد شد. نظام‌های فکری قدیمی که بر تفسیر و واسطه تکیه داشتند دیگر کارکرد گذشته را نخواهند داشت. ساختارهای اجتماعی و فرهنگی باید با انسان‌هایی روبرو شوند که دیگر نمی‌خواهند باور کنند، بلکه می‌خواهند تجربه کنند. و اینجاست که پرسش‌های بزرگتری مطرح می‌شود. اگر روزی آگاهی بشر آنقدر رشد کند که هر فردی حقیقت را مستقیم تجربه کند، چه چیزی جایگزین ساختارهای فکری و فرهنگی امروز خواهد شد؟ آیا بشریت می تواند در جهانی زندگی کند که در آن هر کسی سرچشمه تجربه خودش است؟ و یا چنین وضعیتی به آشوب منجر می شود؟ اگر مرگ دیگر پایان ما نباشد، اگر همه حس کنند که در جاودانگی جاریند، روابط انسانی و ارزش‌های اخلاقی چگونه شکل می‌گیرند؟ آیا تمدن با این رشد آگاهی مسیر تازه‌ای پیدا می‌کند یا اینکه فرو می‌ریزد تا جایش را
به چیزی کاملا نو بدهد. پس با من بمان تا در ادامه این سفر سراغ این پرسش ها برویم و ببینیم باک و تجربه های تاریخی چه پاسخی برایشان دارند. بیایید همینجا یه گریز کوچیک بزنیم به یکی از بحث‌های شیرین ابعاد آگاهی. ریچارد موریس باک همونطور که گفتیم آگاهی انسان رو تو 3 سطح توضیح میده. اول، آگاهی ساده. این همون سطحیه که بیشتر حیوانات دارن. سگ، گربه یا اسب محیط اطرافشون رو میبینن، بوها رو تشخیص میدن، بدن خودشون رو حس میکنن و واکنش نشون میدن. اما تجربهشون همینجا متوقف میشه. اونها میبینن و میشنون، ولی هیچ وقت نمیپرسن من کی هستم؟ چرا اینجام؟ این بود شبیه یه اتاق کوچیکه. امن اما محدود. بعد دوم، خودآگاهی. اینجا انسان یه قدم جلوتر میذاره. ما فقط نمیبینیم و نمیشنویم، بلکه خودمونو هم به عنوان یک موجود مستقل تجربه میکنیم. میتونیم درباره فکرهامون فکر کنیم، تصمیمهامونو بازبینی کنیم و از بیرون به خودمون نگاه کنیم. زبان، تمدن، هنر و همه فرهنگ انسانی روی شونه‌های همین توانایی ساخته شده. خودآگاهی مثل اینه که از اون اتاق کوچیک بیرون بیای و وارد یه خونه بزرگتر بشی. جایی که میتونی از پنجره بیرون رو هم ببینی. و اما بعد سوم، مرحله شعور کیهانیه. باک میگفت این تازه شروع ماجراست. همونطور که حیوان هیچ وقت نمیتونه خودش رو به عنوان یک من بشناسه، بیشتر انسان‌ها هم هنوز نتونستن کل جهان رو در آگاهی خودشون تجربه کنن. شعور کیهانی جاییه که مرزهای من محو میشن. جهان بیرون و درون یکی میشن. انگار از یه خونه بزرگ ناگهان پا بذاری به فضایی بی انتها که هیچ دیواری نداره. اونجاست که انسان حس میکنه بخشی از کل هستیه. جاودانه است و با همه چیز پیوند داره. این 3 سطح به باور باک ابعاد اصلی آگاهی هستن. ابعادی که گذشته بشر رو ساختن و آینده‌ش رو هم شکل میدن. اما جالبه بدونیم نگاه‌های دیگه‌ای هم هستن که آگاهی رو با زبان ابعاد توضیح میدن. این بار نه فقط 3 سطح، بلکه سطوح خیلی بیشتر. در این دیدگاه ما امروز بیشتر تو بعد سوم زندگی میکنیم. بعدی که روی ماده، زمان و مکان بنا شده. همه چیز بر پایه 3 محور طول، عرض و ارتفاع ساخته شده و آگاهی ما هم به همین محدوده. اما گفته میشه انسان میتونه به بعد 4 قدم بذاره، جایی که تجربه زمان تغییر میکنه. تو این سطح گذشته، حال و آینده دیگه یه خط ساده نیستن. همه زمانها لایه‌هایی هستند که میشه میونشون حرکت کرد. فراتر از اون بعد 5 گفته میشه، جایی که انسان یگانگی و هماهنگی رو مستقیم لمس میکنه. جایی که تضادها و دوگانگی‌ها کم رنگ میشن و نگاه تازه‌ای به زندگی شکل میگیره. و اینجا هم متوقف نمیشه. در سنت‌های مختلف و جریان‌های آگاهی مدرن صحبت از ابعاد بالاتر هم هست، مثل بعد 7، 9 یا حتی 12. هرچی بعد بالاتر میره، تجربه آگاهی خالص‌تر و نزدیکتر به سرچشمه هستی توصیف میشه. اما مهمترین پیام همه این روایت‌ها یکیه، یعنی آگاهی ما محدود نیست. ما روی مسیری قرار داریم که میتونه مدام گسترده تر بشه و فراتر از چیزی که امروز تجربه میکنیم برسه. این تصویر از ابعاد در واقع با زبانی دیگه همون چیزیه که باک هم گفته بود. آگاهی محدود به وضعیت کنونی نیست.
همونطور که حیوان نمیتونه از اتاق کوچیک خودش بیرون بیاد، انسان عادی هم شاید هنوز پشت پنجره ایستاده. آینده بشر در باز کردن درهایی نهفته است که به اتاقهای بی نهایت بزرگتر ختم میشن. ما توی یه ویدیوی جداگانه این ابعاد سوم، چهارم و پنجم رو کامل توضیح دادیم. اینکه هر کدوم چه معنایی دارن و چطور میشه نشونه هاشون رو تو زندگی روزمره دید. اگه این بحث براتون جذابه، دیدن اون ویدیو میتونه این تصویر رو خیلی روشن‌تر کنه. اونجاست که انسان حس میکنه بخشی از کل هستیه، جاودانه است و با همه چیز پیوند داره. سال 1896 بود. در شهری کوچک در جنوب هند، نوجوانی 16 ساله به نام رامانا در اتاق خانه‌اش نشسته بود که ناگهان بدون هیچ دلیلی موجی از ترس بر او چیره شد. ترسی از مرگ، احساسی عمیق که به او می گفت الان وقتش رسیده، من دارم می میرم. رامانا روی زمین دراز کشید، بدنش را جمع کرد، نفسش کند شد و تصور کرد که زندگی در او خاموش می شود. انگار خودش را روی تخت مرگ می دید. ولی در همان لحظه اتفاقی افتاد. همانطور که بدنش را مرده می پنداشت، چیزی درون او زنده شد. نه فقط زنده، بلکه روشن‌تر از همیشه. او بعدها نوشت: فهمیدم که من این بدن نیستم. بدن ممکن است بمیرد، ولی آگاهی که من هستم هرگز نمی میرد. من جاودانم. من حضوری بی زمانم. و اینطور همه ترس او از مرگ ناپدید شد. رامانا در 16 سالگی تجربه‌ای از جاودانگی داشت که همه زندگیش را تغییر داد. از آن روز به بعد دیگر او همان نوجوان قبل نبود. او سالها در سکوت کوههای هند می نشست و شاگردان بیشماری از سراسر جهان به سراغش می آمدند تا از او بشنوند این حقیقت را که آگاهی فراتر از بدن است. تجربه رامانا درست مانند تجربه باک نشان می‌داد که این دروازه شعور کیهانی فقط یک بار گشوده نشده. بارها و بارها در زمانها و مکانهای مختلف انسانهایی توانستند همان نور و همان جاودانگی را لمس کنند. حال اگر نوجوانی 16 ساله بتواند با چنین شفافیتی آگاهی بی زمان را تجربه کند، پس مرزهای ذهن ما کجا هستند؟ آیا ما هم می توانیم حتی برای لحظه ای این حقیقت را بچشیم؟ یکی از بخش‌های قشنگ کتاب برداشت باک از آگاهی مولوی هست. ما اون بخش رو در ادامه خواهیم گفت. اما پیش از اون یک تجربه شخصی. شاید با خودتون پرسیده باشید: آیا من هم میتونم حتی برای چند لحظه طعم این آگاهی گسترده رو حس کنم؟ باک باور داشت بله. هر انسانی اگر ذهنش آماده باشه میتونه دریچه‌ای به روی این تجربه باز کنه. بیایید همین حالا یک تمرین ساده اما عمیق انجام بدیم. راحت بنشینید یا دراز بکشید. چشم‌ها رو ببندید و توجه رو بیارید به نفس هاتون. با هر دم از بینی هوای تازه رو به آرامی بکشید داخل. حس کنید با هر نفس آگاهی داره بدنتون رو پر میکنه. پاها، دستها، سینه، سر، همه جا پر از روشنایی و حضور میشه و با هر بازدم فقط آرامش رو رها کنید. حالا یک قدم جلوتر برید. با دم بعدی حس کنید که این آگاهی فقط درون بدن باقی نمیمونه. انگار با هر نفس خودتون کمی بزرگتر میشید. در دمهای بعدی آگاهیتون از بدن فراتر میره و فضای اطراف رو هم پر میکنه.
دیگه فقط در بدن نیستید، بلکه در کل اتاق حضور دارید. با دمهای بعد این گسترش رو ادامه بدید. یک بار کل خانه رو پر کنید. نفس بعدی شهر، نفس بعدی زمین و بعد آسمان و کهکشان. حس کنید هیچ مرزی برای شما وجود نداره و در این لحظه دیگه شما فقط یک فرد محدود نیستید. شما خود آگاهی هستید که در همه چیز جاریه. شما همون هوایی هستید که تنفس می‌کنید، همون زمین و همون آسمان. حتی اگر این حس فقط چند ثانیه طول بکشه کافیه، چون همین نشون میده مرز من میتونه شکسته بشه و آگاهی شما بی انتها گسترش پیدا کنه. و این همون چیزی بود که ذهن ریچارد موریس باک رو درگیر کرده بود. اینجا یک نکته مهم رو هم بگم. ما در کانال دیگمون ذهن نابغه همین بحث رو ادامه میدیم، اما بیشتر از زاویه علمی. در واقع این دو کانال دو روی یک مسیرن. موریس باک بعد از تجربهش پرسشی مهم داشت. آیا دیگران هم پیش از من چنین چیزی را تجربه کردند؟ و شروع به گشت و گذار در تاریخ کرد. حال هرچه بیشتر میگشت، بیشتر به پاسخی روشن میرسید که بله، این دروازه آگاهی بارها و بارها در گذشته‌های بشر گشوده شده است. از شرق تا غرب، از سنت‌های کهن تا دوران جدید. و یکی از روشن‌ترین نمونه‌ها بوداست. او بودا را مثال می‌زد. شاهزاده‌ای که همه نعمت‌ها و لذت‌های دنیوی را داشت، ولی در 30 سالگی یک نیمه شب از کاخ بیرون آمد تا به دنبال حقیقت بگردد. او سالها ریاضت کشید و مراقبه کرد تا سرانجام زیر درختی در هند لحظه بیداری فرا رسید و بودا خود را با همه هستی یکی یافت و از چرخه رنج آزاد شد. باک میگوید این همان چیزی است که من نامش را شعور کیهانی گذاشتم. روایت بودا خود داستانی طولانی و پر از جزئیات است که میتواند موضوع یک ویدیوی مستقل باشد، اما در اینجا بهتر است به فرهنگ ایرانی بازگردیم و به سراغ کسی برویم که بیش از هر شاعر دیگری تجربه شعور کیهانی را در کلامش جاری ساخته است و او کسی نیست به جز مولوی. باک در کتابش تاکید می کند که مولوی همانند بودا و عیسی به مرتبه‌ای از آگاهی رسیده بود که او نامش را شعور کیهانی گذاشته است. به نظر او اشعار و زندگی مولوی یکی از روشن‌ترین نمونه‌های این تجربه در تاریخ است. مولوی پیش از دیدار با شمس تبریزی فقیهی شناخته شده بود، عالمی که بیشتر وقتش را صرف درس و فتوا می کرد، ولی دیدار با شمس همه چیز را تغییر داد. گفتند روزی شمس از او پرسید ای مولوی، تو بزرگتری یا محمد پیامبر؟ سؤالی که در ظاهر کفرآمیز می آمد، ولی این برای مولوی دری به سوی حقیقت گشود و از آن روز جهان او دیگر همان جهان قبلی نبود. مولوی در حضور شمس شعله‌ای را در دل خود یافت، شعله‌ای که همه باورهای پیشینش را سوزاند و روشنایی تازه‌ای به او بخشید. بعد از آن اشعار مولوی پر شد از تصویرهایی که چیزی جز روایت تجربه شعور کیهانی نیست. وقتی او میگوید نیست در لوح دلم جز الف قامت یار، این همان احساسی است که باک درباره‌اش گفته بود
محو شدن مرز میان من و جهان، میان عاشق و معشوق، میان انسان و کل هستی. برای ما ایرانی ها مولوی نزدیکترین نمونه تاریخی است که نشان می‌دهد تجربه شعور کیهانی فقط یک نظریه غربی و یا فلسفی نیست، بلکه چیزی است که در دل فرهنگ ما بارها لمس و روایت شده است. حتی توی غرب مدرن هم این دروازه بارها باز شده. مثلا والت ویتمن، شاعر آمریکایی، توی شعرهاش بارها از وحدت و شادی درونی حرف زده. می گفت من با پرندگان و درختان یکیم. من با هر مرد و زن و کودک یکیم. باک باور داشت ویتمن هم یکی از کسایی بوده که این تجربه والا رو لمس کرده. این نمونه ها از شرق تا غرب، از شاعرها تا عارفها، همه یه پیام مشترک دارن. شعور کیهانی فقط یه تجربه شخصی یا یه خیال پردازی ذهنی نیست. این مرحله بارها توی تاریخ بشر اتفاق افتاده، توی سنت‌های دینی و غیر دینی، بین فیلسوف‌ها، شاعرها و حتی دانشمندا. ما هم با یه تمرین ساده امتحان کردیم. لحظه‌ای حس کردیم شاید مرز من فقط یه توهم باشه و آگاهی بتونه تا بی‌نهایت گسترده بشه. ولی حالا یه پرسش تازه پیش میاد. اگه آگاهی واقعاً داره تکامل پیدا میکنه، ریشه این تکامل کجاست؟ فقط توی ذهن ما شکل میگیره یا از همون اول توی ژن‌هامون نوشته شده بوده؟ شمنهای آمازون توی آیین آیاواسکا از 2 مار نورانی حرف میزدن که به هم میپیچیدن و میرفتن بالا. تصویری که امروز ما بهش میگیم DNA. همون مارپیچ دوتایی که راز زندگی رو توی خودش داره. شاید از همون اول رمز تکامل آگاهی توی ژن‌های ما پنهون شده بوده. قبل از خداحافظی فقط اینو بگم. اگه دوست دارید از این کانال حمایت کنید و ادامه این سفر ممکن بشه، ما تازه امکان عضویت رو کامل کردیم. همراهی شما انرژی بزرگیه برای ادامه این مسیر.